سلام به همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه. من میاد هستم و توی این قسمت از بازی تاک قراره یکی از بزرگترین و جدیدترین رقبای کال آف دیوتی رو بررسی کنیم. احتمالاً با اسم کراسفایر آشنا باشید. بازی که تو سال 2007 توسط استودیوی کره‌ای به اسم اسمایل گیت ساخته و برای پلتفرم ویندوز هم عرضه شد و به محبوبیت زیادی بین پلیرهای بازی شوتر تاکتیکال رسید. حالا بعد از گذشت بیش از 10 سال نسخه جدید بازی به اسم کراسفایر اکس توسط این استودیو ساخته شده و بازی رو با گرافیک بالاتر و ویژگی‌های جدید به کنسول‌های ایکس باکس آورده. نه تنها این، بلکه استودیوی رمدی هم توی ساخت این قسمت مشارکت داشته. درست شنیدید، رمدی، سازنده بازی خفنی از جمله کنترل، کوانتوم بریک و آلن ویک. فکر کنم بتونید حدس بزنید با چه بازی طرفید. با من در ادامه بررسی بازی همراه باشید. احتمالاً بعد از دیدن تریلر و توضیحاتی که دادم دوست دارید هر چی زودتر بازی رو دریافت کنید و سریعاً تجربهش کنید. ولی بهم اعتماد کنید و تا آخر ویدیو همراه باشید، چون مطمئناً نظرتون عوض میشه. در نگاه اول دو بخش کلاسیک و مدرن رو داریم که مربوط به قسمت چند نفره بازی میشه. در کنارشون هم دو بخش کمپین قرار داره، عملیات کاتالیست و عملیات اسپکتر. قبل از اینکه بخوام اصل بازی رو شروع کنم میخوام یه مقدار بیشتر منوی بازی رو کند و کاف کنم. قابلیت ساخت لودات شخصی توی بازی هست و شما میتونید تا 5 لودات برای خودتون بسازید. اسلحه‌های متنوعی هم توی بازی هست که در ابتدا تعداد کمی ازشون براتون بازه، ولی با بازی کردن و جمع کردن امتیاز مخصوصی به نام جی پی میتونید اسلحه‌های بیشتری باز کنید. بجز این، از جی پی ها میتونید برای باز کردن و خرید اتچمنت های اسلحه ها هم استفاده کنید. یه سری اسلحه های دیگه هم هستن که با خرید بتل پس و رسیدن به سطح خاصی ازش میتونید بازشون کنید. بازی دارای دو گروه به نام‌های گلوبال ریسک و بلک لیسته که به صورت دو تیم حریف روبروی هم قرار میگیرن. برای هر گروه هم چندین اسکین قرار داده شده که تقریبا همشون رو باید با پول واقعی بخرید. دو مدل بتل پس توی بازی هست که یکی از اونها بتل پس رایگانه و باهاش میتونید آیتم‌های رایگانی که توی بتل پس گذاشته شدن رو دریافت کنید. نوع دیگه بتل پس هم بتل پس پریمیومه که به صورت مستقیم و با پرداخت $10 قابل تهیه کردن. دو بخش خرید تو بازی هست که یکی از اونها استور و اون یکی بلک مارکته. توی استور میتونید باندلا و اسکینای مختلف رو با پول واقعی خریداری کنید. توی بلک مارکت هم یه سری آیتما براتون در نظر گرفته شده که توی مدت زمانهای مشخص میتونید اونا رو با تخفیف بخرید. این بخش هم نیازمند خرج کردن پول واقعیه. توی تب آخر یعنی بخش مأموریت ها هم یه سری چالش به صورت روزانه و هفتگی براتون در نظر گرفته میشه که با انجامشون میتونید امتیاز جی پی جمع کنید یا آیتم خاصی رو به دست بیارید. تنظیمات بازی بخش‌های مختلفی داره که مهمترینشون بخش کنترلره. 4 لی‌اوت مختلف برای چینش دکمه ها وجود داره که بر حسب راحتیتون میتونید بین اونها یکی رو انتخاب کنید، اما خودتون نمیتونید دکمه ها رو شخصی سازی کنید. تنظیمات حساسیت هم قابل قبوله، ولی اگه گزینه‌های بیشتری داخلش قرار میدادن بهتر میشد. بریم سراغ گیم پلی بازی. 4 مود مختلف تو بخش کلاسیک هست که برای هر کدوم یه نقشه مجزا در نظر گرفته شده که به نظرم یکی از نقاط منفی بازی هم همینه. برای مثال اگه بخواید مود سرچ اند دستروی بازی کنید فقط و فقط میتونید تو نقشه بلک ویدو بازی کنید، یا اگه بخواید تیم دت مچ بازی کنید فقط نقشه کشتی رو برای بازی دارید. گرافیک بازی خیلی خوب نیست ولی کم و بیش قابل قبوله. یکی از نکات منفی بخش گرافیک اینه که بعضی وقتا یه فیلتر بلوری روی صفحه ایجاد میشه که کیفیت بازی رو پایین میاره. بخش کلاسیک بازی ویژگی خاصی نداره و حس میکنید دارید نسخه‌های قدیمی کانتر استرایک رو روی کنسول بازی میکنید. نمیتونید ایم بگیرید، نمیتونید بدوید و عملا هیچ چیز خاصی نداره. راه میرید، میکشید، میمیرید و به لطف وجود نداشتن ریسپان تایم بعد از مردن درجا زنده میشید و همین چرخه رو تکرار میکنید. مود سرچ اند دستروی شامل یک گروه بمبگذار و یک گروه خنثی کننده است. مود اسپکتر هم شبیه به مود قبلیه، با این تفاوت که گروه بمبگذار با استفاده از لباسهای مخصوص نامرئی میشن و گروه خنثی کننده به صورت عادی باید با اونا مقابله کنه.
گروه نامری حق استفاده از سلاح نداره و فقط با یه چاقو باید حریف رو بکشه. اما محدودیتی برای گروه خنثی کننده وجود نداره. مود تیم دثمچ هم که نیاز به توضیح خاصی نداره. هر تیم که در مدت زمان مشخصی بتونه تعداد کیل بیشتری بگیره برنده میشه. و اما مود نانو به این صورته که یکی از افراد به صورت رندوم تبدیل به هیولا میشه و دیگران باید قبل از اینکه اونا رو لمس کنه بکشنش. هر کسی که توسط هیولا لمس بشه خودش هم تبدیل به هیولا میشه. از مشکلات این مود اینه که هیولاها 4000 تا جون دارن و کشتنشون واقعا سخته. از دیگر مشکلاتش هم اینه که نقشه‌ای که برای این مود در نظر گرفته شده دارای گلیچ و جای باگه که تا الان همه ازشون خبردار شدن و با رفتن به این جاها بازی رو به نفع خودشون در میارن، مگه اینکه باهاشون به اون جاها برید و به طور رندوم انتخاب بشید و بتونید اینجوری حالشون رو بگیرید. از همین رو هم افراد خیلی کمی هستن که بخوان این مودو بازی کنن و به همین دلیل خیلی طول میکشه تا بتونید وارد بازی بشید و خیلی وقتا هم بازی پیدا نمیکنید. و اما در بخش مدرن قابلیت ایم گرفتن و دویدن وجود داره. به جز اینا در ابتدای هر بازی هم میتونید یه سری تالنت ها رو انتخاب کنید که هر کدوم بهتون یه ویژگی خاصی میده. در این بخش 3 مود مختلف هست که یکی از اونها هنوز قابل بازی کردن نیست. مثل کلاسیک هم هر مود نقشه مجزای خودشو داره. مود سرچ اند دستروی همون مود بمبگذاریه که توی کلاسیک هم بود، با این تفاوت که اینجا ویژگی‌های بیشتری برای بازی وجود داره. تو مود پوینت کپچر هم یه سری مناطق تو جای نقشه بازی هست که هر تیم باید اونها رو برای خودش تصرف کنه و هرچی بیشتر هم تو تصرف تیمی باشه امتیاز بیشتری برای اون تیم لحاظ میشه. تو این مود به جز ویژگی ایم، دویدن و تالنت یه ویژگی دیگه هم وجود داره که با جمع کردن مقدار مشخصی XP تو بازی میتونید از بین 3 تا قابلیت یکی رو انتخاب کنید. با انتخاب هر کدوم از این قابلیت ها ویژگی خاصی بهتون داده میشه که میتونید ازش در برابر حریف استفاده کنید. بهترین این ویژگی ها ویژگی بوگیمنه که بیشترین مقدار XP رو برای فعال شدن نیاز داره و با فعال کردنش به موجود قدرتمندی تبدیل میشید. 2 تا اسلحه بهتون داده میشه که قدرت زیادی دارن و خطای خیلی کمی هم دارن. مقدار سلامتیتون هم به 600 افزایش پیدا میکنه که 6 برابر بقیه افراده. ترکیب بعضی از تالنت ها و قابلیت ها هم میتونه شما رو خیلی قوی تر از بقیه کنه. البته یک کار خوبی که اسمایل گیت انجام داده اینه که وقتی این قابلیت ها رو فعال میکنید XP کمتری نسبت به قبل دریافت میکنید که باعث میشه نتونید پشت سر هم هی فعالشون کنید. یکی دیگه از مشکلات بازی اینه که بعضی وقتا دکمه‌های فعال کردن ابیلیتی ها و تالنت ها کار نمیکنن و شما در برابر افرادی که این ویژگی ها رو دارن باید به صورت ساده مقابله کنید. به جز این ایم اسیست بعضی از اسلحه ها هم مشکل داره و به جای اینکه حساسیت ایم رو کاهش بده بدتر زیادش میکنه. اسلحه داخل بازی هم در 2 بخش کلاسیک و مدرن بالانس نیستن. بعضیشون بیش از حد قوی ان و بعضی دیگه هم بیش از حد ضعیفن. صدای تیراندازی و انفجارهای بازی هم کیفیت خوبی ندارن و حس و حال بازی‌های قدیمی رو بهتون منتقل میکنن. سرورهای بازی هم عملاً به سیب زمینی وصل شدن و به خوبی عمل نمیکنن. بعضی وقتا خیلی طول میکشه تا براتون یه مسابقه پیدا کنن. در حین بازی هم ممکنه با لگ و کندی مواجه بشید یا حتی ممکنه از مسابقه دیسکانکت بشید. اما بریم سراغ کمپین بازی. جایی که استودیوی رمدی توی ساختش نقش داشته. پس احتمالاً باید با یه چیزی بهتر از بخش چند نفره مواجه بشیم. از همون اول که وارد بخش داستانی بشید متوجه میشید که با بخش چند نفره تفاوت داره، چه از نظر ظاهری و چه از نظر تنظیمات. داخل تنظیمات برخلاف بخش چند نفره گزینه‌های بیشتری برای تنظیم حساسیت وجود داره. نه فقط این، بلکه میتونید چینش دکمه ها رو هم به سلیقه خودتون عوض کنید. گرافیک بازی در نگاه اول بهتر از بخش چند نفره است، ولی هرچی بیشتر بازی کنید متوجه ایرادات گرافیکی بازی میشید. گرافیک فقط برای کاراکترهای اصلی خوب طراحی شده و برای دشمنا و حتی خیلی از وسایل تکسچر درست حسابی طراحی نشده. خیلی جاها هم میبینید که طول میکشه تا تکسچر لود بشه. هوش مصنوعی بازی به قدر خوب و عالی کار شده که دشمنا از هر 10 تیری که به شما شلیک میکنن به زور 1 یا 2 تاش بهتون میخوره. حتی خیلی جاها میتونید تک نفره رو بدون کاور گرفتن به دل دشمنا حمله کنید و تک نفره همشون رو بکشید. قسمت جالب ماجرا اینجاست که دشمنایی که میخوان از پشت کاور به شما شلیک کنن به خود کاورشون شلیک میکنن و هیچ تیری به سمت شما شلیک نمیشه. بریم سراغ بخش صدای بازی.
جایی که بر حسب تجربه نقطه قوت بازی‌ها بوده و کمترین خطای ممکن رو داره. اما کراسفایر ثابت کرده که بعضی وقتا هم ممکنه این نقطه قوت تبدیل به یکی از نقطه ضعف‌ها بشه. کیفیت صدای بازی خوبه، اما این فقط برای کیفیت صدا صدق میکنه. به زاویه منبع صدا کم توجهی شده و بعضی وقتا صدایی که در فاصله از شما قرار داره نزدیک شما شنیده میشه و برعکس. صداگذاری شخصیت‌ها هم خوب انجام شده، ولی بعضی جا احساسی که باید با توجه به شرایط داشته باشه رو نداره. خیلی کم هم اتفاق میفته که صدای شلیک اسلحه‌ها هنگام تیراندازی پخش نمیشن. از این بخش هم که بگذریم میرسیم به داستان بازی. ناسلامتی بخش کمپین دیگه. داستان بازی به طور کلی بد نیست، ولی ترکیبش با مسائل غیر واقعی و رویاها و الهاماتی که آینده رو نشون میدن و در همین حین کسایی که میخوان این الهامات رو بدزدن نه تنها موجب بهتر شدنش نشده، بلکه بدترش کرده. کارگردانی بازی هم مشکلاتی داره و بی‌نقص نیست. سقوط از چند طبقه به زمین سفت بدون هیچ آسیبی و درجا بلند شدن و رفتن به سمت مأموریت با عقل من که جور در نمیاد. از لحاظ فنی هم یه وقتایی بازی افت فریم داره یا فریز میشه. یکی از باگایی هم که گریبان خودمو گرفت، مشکل عجیبی بود که باعث شد ایمم دیریفت بکشه و هیچ جوره هم درست نشد تا اینکه کشته شدم. خیلی رو مخه، نه؟ تا چشمم کار میکنه توی بازی بشکه‌های بنزین و کپسولای گازه که فکر میکنم با این کار میخواستن دل گیمرها رو به دست بیارن. تا اینجای کار فقط ویژگی‌های منفی بازی رو بهتون گفتم، چون خیلی بیشتر از ویژگی‌های مثبتش بود، اما به این دلیل نیست که بازی نکته جالبی نداشته باشه. از جزئیات بازی میتونم به تعامل با یه سری از اجسام و وسایل توی محیط بازی اشاره کنم. وسایل در هنگام انفجار و یا برخورد گلوله بهشون پرتاب و جابجا میشن. به جز این، دشمنایی که کلاه دارن بعد از شلیک به سرشون به جای مردن کلاهشون از سرشون میفته. بررسی جزئیات بازی اینجا تموم میشه. بریم سراغ نمرات بازی. داستان بازی یه چیز متوسط و تکراریه که انصافا بدم نیست، ولی ترکیبش با مسائل ماورا طبیعی که اصلا ربطی به ژانر بازی ندارن باعث مسخره تر شدنش شده. برای داستان بازی نمره 4 رو در نظر گرفتم. گرافیک بازی هم بد نیست و میشد باش کنار اومد، به شرطی که افت کیفیت‌ها و فیلتر بلوری توی بازی نبودن. توی بخش کمپین هم گرافیک حد وسطی نداره و بعضی چیزا گرافیک خوب و بعضی چیزا هم گرافیک بدی دارن. به بخش گرافیک نمره 4 رو میدم. توی اکثر نقد و بررسی‌هایی که من انجام دادم، بخش صدای بازی رو یکی از نقاط قوت بازی معرفی می‌کردم. ولی برای کراسفایر همچین خبری نیست، چون که یکی از بزرگترین ضعف‌های بازی صدای اونه. کیفیت نچندان خوب صداگذاری‌ها و وجود ایرادات متعددی که استودیو اونها رو رفع نکرده. من به بخش صدا نمره 3 رو میدم. و اما بریم سراغ گیم پلی. هوش مصنوعی ضعیف، مشکلات سرور، بالانس نبودن بازی، باگ‌های موجود تو بازی و همه اینا باعث میشن که لذت بازی براتون زهرمار بشه. من به بخش گیم پلی نمره 3 رو میدم. با همه اینها نمره‌ای که به بازی تعلق میگیره 3.5 که به نظرم نه تنها نمره مناسبی برای این بازیه، بلکه از سرش هم زیاده. یه بازی ناقص و تموم نشده با کلی ایراد و باگ که معلوم نیست چجوری روشون شده بازی رو عرضه کنن. تنها تصوری که میتونم از رمدی با کارنامه درخشانش برای مشارکت تو ساخت بازی داشته باشم اینه که کارکنای رمدی بعد از اومدن به استودیوی اصلی و دیدن وضعیت پروژه درجا برگشتن و این نهایت مشارکتشون تو ساخت بازی بوده، چون هیچ جوره نمیتونم قبول کنم که همچین افتضاحی توسط رمدی ساخته شده باشه. تازه نکته جالب توجه اینجاست که حدود 2 سال قبل از عرضه این خرابکاری یه نسخه آزمایشی از بازی هم در اختیار بازیکن‌ها قرار گرفته و با دریافت فیدبک‌ها بازم این نتیجه کار شده. کلام آخر این که بازی رو به هیچ عنوان بهتون پیشنهاد نمی‌کنم، حداقل نه در حال حاضر با این وضعیت. اما اگه خیلی دوست دارید شخصا این افتضاح رو تجربه کنید، بخش چند نفره بازی به صورت رایگان برای کنسول ایکس باکس در دسترسه و میتونید دریافتش کنید. 2 تا کمپین بازی هم با قیمت‌های 10 و $25 قابل تهیه و قسمت اولش هم توی گیم پس قرار داره. با توجه به تایم گیم پلیشون ارزش قیمت‌ها رو دارن، ولی مسئله اصلی خود بازیه که با مشکلاتی که در حال حاضر داره ارزش تجربهش رو پایین میاره.
این نقد و بررسی مربوط به نسخه ایکس باکس وان اس بازیه و ممکنه تو برخی بخشا تو نسخه‌های دیگه تفاوت داشته باشه. ممنون از اینکه تا پایان ویدیو همراه من بودید. اگه ویدیو رو دوست داشتید یادتون نره که لایک کنید و نظرتون رو راجبش بگید. بازیتاک رو دنبال کنید و منتظر ویدیوهای بعدی باشید.